سلام، میخوام طرز تهیه لته ماکیاتو با دستگاه اسپرسو ساز خونگی رو به شما یاد بدم. قبل از هر چیزی کانال من رو سابسکرایب کنین تا از من حمایت بکنین و دکمه زنگوله رو بزنین تا از ویدیوهای بعدی من اطلاع به دست کسب کنین و بتونین کارهای من رو دنبال کنین. من حسین هستم، با من همراه باشین. قبل از اینکه من بخوام منوی لته ماکیاتو رو برای شما درست بکنم، باید قبلش توضیح به شما بدم. اونم اینه که لته ماکیاتو از دو واژه لته و ماکیاتو تشکیل شده که در زبان ایتالیایی لته یعنی شیر و ماکیاتو یعنی لکه‌دار کردن، نقشدار کردن. این به این معنیه که شما شیر رو نقشدار یا لکه‌دار میکنین با قهوه. خب چیزی که خیلی مرسومه و در تمام کافی شاپ ها این منو سرو میشه به این صورت هستش که معمولا یک لیوان شیشه‌ای رو جوری قهوه رو برای شما سرو میکنن که قسمت پایینیش شیر، قسمت وسط قهوه و قسمت بالا فوم شیر یا کف شیر قرار داره. اگه بتونن این منو رو سرنگ تحویل شما بدن، به اصطلاح میگن ما لته ماکیاتو به شما دادیم. ولی چیزی که هستش در اصل اینه که یک مقیاس یا یک استانداردی وجود داره برای لته ماکیاتو و اونم به صورت سادهش اینه که شما هر میزان قهوه رو داخل، حالا میتونه لیوان شیشه‌ای یا ماگ باشه، میریزین، 2 برابرش باید شیر داخل قهوه بریزید. و اینم فراموش نکنید که حتما باید شیرتون فوم داشته باشه یا کفدار باشه. خب من توضیحات دادم، میرم سراغ دستگاه و طرز تهیه منوی لته ماکیاتو. خب قبل از اینکه فومگیری رو شروع بکنم، در مورد دستگاه اسپرسو ساز خونگی باید به شما بگم که وقتی که شما قسمت استیم دستگاه روشن میکنین، یه مقدار آب از توی لوله استیم بیرون میاد که این نباید وارد شیرتون بشه. شیرتون رو رقیق میکنه و کارتون رو خراب میکنه. پس من اول اینو روشن میکنم، میذارم بخار یک نواخت و قدرتمند که شد، پیچه رو میبرم زیر استیم. قدرت بخار یک نواخت شد و من اینو مستقیم میبرم که شیرم نپاشه بیرون. نوع فومگیری رو من به شما توضیح بدم که سر لوله استیم باید روی شیرتون باشه و هر موقع که کف کرد اومد بالا، شما هی پیچرتون رو ببرین پایین تا بتونین فوم زیادی رو بگیرین. برای لته ماکیاتو باید شما از فوم خشک یا صفر استفاده بکنید که معمولا توی منوهای مثل موکا، کاپوچینو ازش استفاده میشه، میتونه توی منوهای دیگه هم استفاده بشه. برای منوی لته از فوم نرم یا سافت فوم استفاده میکنن. دمای شیرتون هم باید 70 الی 80 درجه سانتیگراد باشه. اگه شما دماسنج ندارین که بخواین استفاده بکنین، تقریبا میتونین از این روش استفاده بکنین که اونم نسبیه. اونم اینه که شما دستتون رو بزنین زیر پیچرتون و گرمای پیچر رو بسنجین. داغیش باید جوری باشه که گرمای زیادی رو داشته باشه اما دستتون رو نسوزونه. یعنی اینجوری نباشه که نتونین اصلا دستتون رو زیر پیچر نگه دارین. من این پیچر رو میارم پایین تا فومم همینجوری بیاد بالا. و چیزی هم که باید توجه بکنین اینه که نباید اجازه بدین که شیر شما توی پیچه قلقل بکنه و به جوش بیاد و اینکه بوی شیر
در بیاد. البته شما توی لته ماکیاتو یه مقدار باید گرمای شیر رو بیشتر بکنین که منو سرد سرو نشه. خب این پیچر من کاملا داغ شد و من دستگاه رو خاموش. خب دستگاهی که خاموش کردین این استیمتون رو حتما تمیز بکنین تا شیر بهش نچسبه. یه سری حبابای ریزی روی شیر ایجاد میشه که اونو با چند بار بکوبین زمین تا این حبابا از بین بره. یه پیچرتون رو دوران بچرخونین، بکوبین زمین یا چند بار تکرار بکنین که این حبابای ریز از روی پیچرتون بره. یه چند ثانیه صبر بکنین فومتون کاملا بیاد بالا. به اصطلاح میگن شیر دو فاز میشه، یعنی شیر میره پایین و فوم بالا میمونه. خب من اینو میذارم کنار تا شیرم دو فاز میشه. اسپرسومو عصاره گیری میکنم و مراحل بعدیشو انجام میدم. خب من عصاره گیری قهوه رو انجام دادم و توی یه قهوه جوش ریختم. شما میتونید توی هر ظرف دیگه بریزین، فقط باید لبش یه مقدار باریک باشه که وقتی میخواین توی شیر بریزین بتونیم راحت این کار رو انجام بدیم. من میخوام روش سرنگ کردن این منو رو به شما آموزش بدم. این شیرمون رو که گذاشته بودیم دو فاز بشه رو قسمت فومش رو با قاشق میریزیم توی لیوان. هر چقدر فوم توی ظرفمون هستش رو من میریزم توی لیوانم. فقط این هم اضافه بکنم که شما لزوما حتما نباید پیچر داشته باشین تا بتونین این منو رو درست بکنین. میتونین از شیرجوش یا حتی از لیوان هم استفاده کنین برای فوم گیری. خب برای راحتی کار از پیچر استفاده میکنم. بعد اینکه من فومو داخل لیوانم ریختم، شیر رو بهش اضافه میکنم و میذارم که فومم بیاد بالا. سعی کنیم تا لبه های لیوان شیرتون رو بریزیم. بعد لیوان رو یه مقدار به زمین میکوبیم تا حبابای روش از بین بره. میمونه قهوه‌تون رو یه مقدار دورانی بچرخونین تا فوم با خود قهوه، یعنی کرم قهوه با خود قهوه مخلوط بشه. بعد از وسط لیوان آروم و با فاصله کم قهوه رو توی لیوان میریزیم. همونجوری که میبینین داره سرنگ میشه. خیلی آروم هست. بعد اینکه این کار رو انجام دادیم با لیوان با قاشق از توی پیچر یه مقدار فوم رو برمی‌داریم و این سوراخ وسط فوم رو میگیریم و سعی میکنیم که یه مقدار مرتبش بکنیم. بعد اینکه این کار رو انجام دادیم در نهایت با یه مقدار پودر قهوه تزیینش میکنیم و کار تموم. میتونین از پودر شکلات هم استفاده کنیم، بستگی به ذائقتون داره. خب امیدوارم از این منو استفاده بکنین و لذت ببرین. باز هم میگم ویدیوهای من رو سابسکرایب کنین، یعنی کانال من رو سابسکرایب کنین و دکمه زنگوله رو بزنین تا بتونین از من حمایت بکنین.
خیلی ممنون، خدا نگهدار.